صنعت نفت، جهش تولید، بهینه‌سازی فناورانه. 28مین نمایشگاه بین‌المللی نفت، گاز، پالایش و پتروشیمی. 19 الی 22 اردیبهشت 1403. محل دائمی نمایشگاه‌های بین‌المللی تهران. اون چی که این مته PDC که الان ما می‌خوایم راجع بهش صحبت بکنیم رو متمایز میکنه با بقیه مته‌هایی که تاکنون در سطح کشور استفاده شده، در واقع داخل بوده، اینه که این مته کاملا نرم افزار در واقع بومی استفاده شده، نرم افزاری که این طراحی کرده این مته رو و طراحی این مته هم در داخل کشور انجام شده. ما قبلا شرکت‌های دیگه کارهای دیگری انجام داده بودن، منتها بیشتر مهندسی معکوس بود تا اینکه یه طراحی در واقع داخلی باشه و این به نظر من بزرگترین کاری بود که در ساخت این مته PDC و استفاده از اون در سطح کشور انجام شد. سال 92 ما شروع کردیم به ساخت مته‌های PDC به روش مهندسی معکوس. تا سال 95 این روش ادامه پیدا کرد. دیدیم خب در هر حال علیرغم اینکه یه چهار و افاری هم کرده بودیم ولی اشکالاتی داشت تو ماروم. سال 95 شروع به طراحی نرم افزار مته PDC کردیم. از 95 که این نرم افزار طراحی میشد، تیم بازرگانی ما هم به موازات این طراحی داخلی داشتش سورس‌های تهیه کاترها رو بیرون بررسی میکرد که ما هرچی نرم افزار اگه اوکی باشه، اگه اون سورس‌های تهیه PDC مون جواب نده و اوکی نباشه، عملاً اعتبار شرکت زیر سوال میرفت. که اما توی شرکت فلات قاره دوستان به ما لطف داشتن، این اعتماد رو به ما کردن، اعتبار خودشون رو گذاشتن وسط و ما اومدیم این مته رو ساختیم و برای اولین بار توی فلات قاره تست کردیم. 8/1 میدان نوروز و میادین نوروز و فروزان و سروش 2811 متر، همونطور که آقای مهندس محمدی فرمودن حفاری انجام شد و الان هم سایزهای دیگه‌اش آماده هستش و انشالله تو همین شرکت محترم فلات قاره ما این تست رو انجام میدیم. در عمل موارد دیگه جز لاگینگ ما اومدیم ویپ استاک ساختیم و خیلی قطعات نمودارگیری که توی مخصوصا تو مشبکه‌کاری که تا حالا به عنوان واردات استفاده میشد با خروج ارز بسیار مبالغ بالا، ما توی مجموعه آسماری کارخونه ایجاد کردیم و اینها رو میسازیم. این پروژه تولید بار اول حدوداً در برج 3402 استارت خورد. با توجه به اینکه ما برای مقابله با آلودگی نفتی روش‌های مختلفی داریم که روش‌های مکانیکی هست، روش‌های شیمیایی هست، روش‌های بیولوژیکی هست که به اقتضای شرایط ازش استفاده میشه. موضوعاتی که به هر حال در ارتباط با ریزش‌های نفتی در آب دریا ناشی از خطوط لوله، سوراخ شدن خط لوله، علت خوردگی، قدمت و مسائلی از قبیل مثلا تخلیه پساب‌های صنعتی یا سازمان بنادر که خیلی آلوده کننده بزرگی هستش خودش از شناورهاش و تانکرها. ما برای اینکه در کوتاه‌ترین مدت بتوانیم مقابله را انجام بدیم، بیشتر با توجه به اینکه شرایط دریاش معمولاً شرایط خوبی نیست و تیم‌های عملیاتی برای اینکه با تعداد کمتر با شرایط راحت‌تر انجام بشه، بیشتر از مواد امحا کننده استفاده میشه تا روش‌های فیزیکی. اگر این آلودگی نفتی، اگه یک ریزش نفتی ما داشته باشیم، آثار سمیتش خیلی مهمه که میتونه روی تخریب زیستگاه‌ها، روی جانداران کفسی، روی پرنده‌های دریایی و اگر این آلودگی اضافه بشه روی نوار بخش‌های نوار ساحلی و ساحل که بیاد،
خیلی مخاطرات شدیدتری ایجاد میکنه. در خصوص رفع آلودگی‌های نفتی سابقه حدود 20 و چند ساله‌ای داریم که توی زمینه کار کردیم و موفق شدیم مجموعه‌ای از باکتری‌های در تجزیه کننده ترکیبات نفتی رو از بومی ایران، از مناطق مختلف ایران جداسازی کنیم و یک در واقع کنسرسیومی از این باکتری‌ها رو در اختیار داشته باشیم و که به نام در واقع خودمون هم در بانک جین بانک ثبت شد. در ادامه ما در واقع توفیقی که شد ارتباطی با مجموعه دوستان در صنایع نفتی از جمله شرکت پایانه‌های نفتی و شرکت نفت فلات قاره داشتیم. این نیاز رو در واقع متوجه شدیم و دیدیم که این توانمندی رو داریم و محصولات خارجی که تو این زمینه وجود داشت رو در اختیارمون قرار دادن و تونستیم محصولی رو تولید کنیم که حالا من ادعا میکنم که از اون محصولهای خارجی هم عملکرد بهتری داره به دلیل اینکه این ویژه این مناطق است و باکتری ها در این مناطق میلیون ها سال تکامل پیدا کردن. خب ما این محصول رو در 3 مرحله تولید نمونه آزمایشگاهی، نمونه نیمه صنعتی و در حال حاضر هم تولید دانش بنیان نمونه صنعتی محصول در خدمتتون هستیم. پروژه منحصر به فرد احیای سیستم‌های مرجانی حالا یک طرح جبران خسارت محیط زیستی بوده که با همکاری و تعاملی که شرکت نفت فلات قاره ایران با سازمان حفاظت محیط زیست انجام داد در اواسط بعد از یک پروسه 7 یا 8 ساله که حالا مباحث فنی، مباحث علمی، مباحث قراردادی و حقوقی رو ما جلو بردیم، با تعاملی که شرکت نفت فلات قاره ایران با سازمان حفاظت محیط زیست داشت در اواسط سال 1398 شروع به کارش بوده و تاریخ تقریبی اتمام پروژه هم در حدود تیر ماه 1403 می باشد. حالا در خصوص اهمیت زیستگاه‌های مرجانی، در خصوص حالا ارزشی که این زیستگاه‌های مرجانی برای محیط زیست دریایی دارن، برای بحث شیلاتی دارن، برای بحث‌های همانند بحث اقتصاد و فرهنگ و بحث‌های اکولوژیکی سواحل دارن، بر کسی پوشیده نیست. از جمله مهمترین دلایلی که حالا باعث تخریب بسترهای مرجانی میشه توسعه صنایع نفتی در فراساحل هستش، بحث توسعه اسکله‌ها و سازه‌های دریایی، صنعت گردشگری، صیادی بی‌ضابطه و کنترل نشده، حوادث نفت‌ریزی که میتونه نقش خیلی مهمی داشته باشه در بحث تخریب زیستگاه‌های مرجانی. دلایل متعددی میتونه باشه، ولی خب بحث حوادث نفت‌ریزی و آلودگی که ما تو دریا داریم و بحث گرمایش جهانی از مهمترین دلایلی هستش که حالا یه سری ریشه انسانی داره و یه سری مباحث جهانی هستش که خیلی انسان توش دخیل نیستش. این تخریب به دلایل مختلفی میتونه صورت بپذیره، ولی شرکت نفت فلات قاره ایران در راستای اون رسالت همیشگی که داره، بحث رسالت محیط زیستی همیشگیش، بحث مسئولیت اجتماعی که بجز بحث جبران خسارت‌های زیست محیطی، بحث مسئولیت اجتماعی و اون رویکردی که همیشه مدیر عامل محترم و سایر مدیران در فلات قاره دارن که اهمیتی که برای محیط زیست قائل هستند و بحث این هستش که به عنوان یک شرکت پیشرو در فراساحل اعتقاد دارن که در سایت‌های خودشون هم باید تخریب حداقلی باشه و در جاهایی که امکان داره ما پروژه‌های احیا رو داشته باشیم و بتونیم مثلا در خصوص گونه‌هایی که حساس زیستی ما بیایم پروژه احیا انجام بدیم. در این پروژه حالا ما سعی کردیم که از توان تخصصی و علمی متخصصان سراسر کشور و صاحب نظران استفاده کنیم. به جز بحث خود سازمان حفاظت محیط زیست، متخصصانی هم که عرض کردم از دانشگاه شهید بهاهنر کرمان، دانشگاه هرمزگان شرکت داشتن. این پروژه در 3 تا فاز تعریف شده: یه فاز مطالعاتی، فاز اجرایی و فاز پایشی.
شانا، شبکه اطلاع رسانی نفت و انرژی.